خب تو این قدم قراره با کنترلر ها و سرویس ها کار کنیم و آشنا بشیم. دوستان من اینجا یک کنترلر ایجاد کردم و اینطور که میبینید در اصل یک کلاسه. تنها چیزایی که اضافه داره فقط یک دکوراتور کنترلر و پست هست. من دوباره این دکوراتورها رو برمیدارم از روی این قضیه دکوراتور پست میکنم متدش پست باشه گت بود. پس همه اینا رو شما میتونید اینجا بزنین و دکوراتور کنترلر که نماد کنترلر بودنش هست. من آثنتیکیشن کنترلر رو برمیدارم میام داخل آثنتیکیشن ماژول، داخل ماژول خودش یه دونه کنترلر میذارم و اینجا اضافهش میکنم. به همین سادگی الان Nest.js ما متوجه شد یه کنترلر داره. پس شما باید حتما تو ماژولتون اینجا اضافهش کنید، پرووایدر ها رو بهش معرفی کنید و در نهایت کنترلر شما به خوبی کار میکنه. ولی اکثرا کنترلر ها با سرویس ها استفاده میشن در عمل. چرا؟ که کد هم تمیزتر بمونه هم خانایی بره بالا. پس من اینجا authentication provider رو اسمشو به عوض میکنم به authentication service. گفتیم سرویس ها در واقع هم پرووایدر ها هستن شکل دیگرش. اسم اینجا رو عوض میکنم به سرویس و الان شد authentication service. اینجا ما یک متدی داریم به اسم authorize. خب من میام تو send کد میگم که خب این داره به درستی انجام میشه، authorize میکنه. میام اینجا میگم که من میخوام از authorize constructor، من میخوام از authentication service داخل این استفاده کنم. میگم private read only authentication service دو نقطه authentication service. اوکی import شد. authentication service this نقطه authentication service نقطه authorize و میبینید به این حالت صداش میزنم. خب چون اسینک ویت نیست به درستی داره کار میکنه، شما خیلی راحت میتونید کنترلرات رو به صورت اسینک بنویسید، هیچ مشکلی وجود نداره. فقط ریترنی که میکنید سعی کنید دیتا سالم باشه. این خودش اوکی رو هندل میکنه. بعد شیرین پاک کرد. فقط همین. خب الان کار ما تموم شده است دوستان. من اینجا هیچ پسی مشخص نکردم، مسیر یا پس. برای همون قضیه مسیری نداره، یعنی میشه روت سایت ما. ولی اگه من اینجا بیام مسیر مشخص کنم، مثلا بگم آث، اینجا بنویسم لاگین، این الان برای من این مسیر رو به درستی میشناسه. میام اینجا صفحه لاگین رو داریم، میام رو تسترم. خب همونطور که میبینیم داره Nest.js رو شناسایی میکنه. میگم /login /auth/login و میبینیم که داره 404 میده با متد get. اگه من برم اون متد پست status true و ریسپانس 201 به صورت دیفالت، ریسپانس های خود Nest.js به صورت متد پستش 201 هست و شما میتونید از این قسمت اینا رو تغییر بدید. http statuses نقطه مثلا میگیم اوکی. الان که من این کار بکنم و برگردیم داخل این ور، الان که 201 دوباره سند بزنم این دفعه شد 200. اوکی شما از اینجا پس میتونید قسمت این کار http کد هاتون رو تغییر بدید.